قبل از اینکه بخوام بحثو که خیلی ربط داره به دست کم تایپیکی که داریم در موردش صحبت میکنیم یادی باید بکنم از محمد حسین سالاری، سینا فیروزآبادی و میلاد خوشگام که هر سه بین 15 تا 16 آبان بهشون شلیک شد و در واقع توسط جمهوری اسلامی به قتل رسید. آقای سرکویی، یه پرسشی که ما از قبل در واقع مطرح کردم و شما مفصل در موردش صحبت کردیم، بحث این بود که خب یک سری بودند و دیدند که داره چه اتفاقی میفته و واکنش نشون دادن. درباره مسئله سفارت دو سه تا سوال مطرح میکنم. یکی این که برای خودم به صورت شخصی خیلی جالبه، چون اکثرا منابعی که وجود داره توسط جمهوری اسلامی مطرح شده درباره تسخیر سفارت اسرائیل. یه پرسش داشتم در ابتدا، اونم اینه که یعنی توی هم روز 20 بهمن یا به عبارتی که بعضیا میگن 23 بهمن در نهایت اون خونه قبلی، اگه اشتباه نکنم قوام السلطنه که بعدش سفارت اسرائیل بود توی یک برهه‌ای، وقتی که تسخیر شد آیا واکنشی نشان داده شد نسبت به این موضوع یا اینکه کاملا یه مسئله نرمال بود و خب وایسادیم که سال بعدش اتفاقاتی که اندرین راجع به صحبت میکنیم بیفته؟ این پرس شماره یکمه. مسئله دوم درباره کانون نویسندگانه. آقای سرکویی، دست کم 3 تا نامه مختلف در گیومه تلگراف وجود داره امروز که میشه بهشون اشاره کرد. یکی از اون نامه ها جمعی از نویسندگان متعهد به همچین نامی وجود داره و 2 نامه دیگه که دست کم همه در واقع اتفاق نظر دارن که توسط کانون نوشته شده. یکی نامه کلی است که امضای اگه اشتباه نکنم آقای تونه کابونی و آقای ابتهاج اینها رو داره که مستقیما به خود شخص امام در گیومه یا خمینی هستش. و یک نامه خیلی مهمتری هم وجود داره که اینجا به اسم تلگراف یا تلگرام اون زمان میگفتن ارسال شده به مستقیما به خود دانشجویانی که در خط امام فعالیت میکردن که اونجا هیئت دبیران کانون نامه مینویسه. توی این تمام این نامه هایی که بهش اشاره میکنم آقای سرکویی، یه سری کلمات وجود داره که من رو به عنوان کسی که خیلی میگم همسن شاید نوه شما هستم، توی یک کلا نسل دیگری هستم، یه مقدار منو آزار میده. اونم این اشاره‌ایه که حتی امروز هم شد به این مسئله ضد امپریالیسم بودن و مسئله مبارزه مقدس، مثلا تو نامه‌ای که آقای پرهام نوشته. اصلا این موضوع بود اون روز، اون روزگار در ایران، یعنی موضوع روزگار ایران مبارزه با امپریالیسم بود. این پرسشی که من برام به وجود میاد با توجه به اینکه قبلا هم صحبت کرده بودیم درباره اون قشری از آدم‌ها که میدیدن داره چه اتفاقی میفته. یکی راجع به سفارت اسرائیل که گفتین، خب اون رسما سفارت نبود. میدونین که شاه دو فاکتو اسرائیل به رسمیت شناخته بود، یعنی روابط داشتن اما رسما به رسمیت داشت. مثل اغلب کشورهای اسلامی اون موقع شاه هم اسرائیل به رسمیت نشناخته بود اما روابط داشتن، اونجا هم دفتر و دستک بود و تقریبا کار سفارت رو هم میکرد. من موقع که اینو گرفتن بعد دادن به گروه فتح فکر کنم یا سازمان آزادی بخش فلسطین دادن فکر میکنم، من اصلا به یاد نمیارم کسی اعتراض کرده باشه و حالا ممکنه حالا یه نفر پیدا بشه بگه من اعتراض کردم. من به یاد نمیارم و من ندیدم و فکرم میکنم که اغلب گرایش‌های سیاسی اون موقع یا حمایت کردن یا سکوت کردن، کسی اعتراض نکرد. اینکه پرسش شما این بود یا من خبر ندارم. و اصلا مسئله اسرائیل، ما یه اتاق دیگه داشتیم، کاش شما می بودین یا هستش میتونیم بشنویم، راجع به بحث تصور ایرانی ها درباره اسرائیل و فلسطین. اونجا بحث کردیم. بجز همین خلیل ملکی که گفتیم که او معتقد بود بعد اسرائیل به رسمیت شناخت، نیروی سوم اون در زمان قبل از انقلاب، نیروی سوم معتقد بود بعد اسرائیل رو به رسمیت شناخت و مثل یک کشور موجودیت باید قبول کرد، اما فلسطینی ها هم باید یک کشور داشته باشن. یک چیزی شبیه به همین راه حل دو دولت دو کشور که نیروی سوم خلیل ملکی، یعنی اون سوسیال دموکرات، اگه بگیم سوسیال دموکرات های اون موقع، بقیه گروه های سیاسی واقعا ضد اسرائیلی بودن و این ذهنیت ضد اسرائیلی
دلایل گوناگونی داره، حالا از بحث فلسطین و همدردی با فلسطین و اشغال و نمیدونم مبارزات در فلسطین، اینا خیلی بحث طولانی داره. این نه کسی، من به یاد نمیارم کسی اعتراض کرد باشه. در مورد قانون نویسندگان که گفتین، ببینین اولا که اون عده‌ای که هر کسی که در قانون نویسندگان سنت همیشه بر این بوده که آدم‌ها اعضای قانون، میدونین قانون نویسندگان یک سازمان سیاسی نیست. قانون نویسندگان یه منشور داشته، این منشور هم 3 بار بازنویسی شده. یه منشور اول داشته که همون دوره اول قانون نوشته شده، بعد انقلاب یه تغییراتی در منشور داده شد. ما هم در جمع مشورتی این منشور بازنویسی کردیم، منشوری که الان هم منشور قانون فعلی هم هست. قانون یک جمع سیاسی نیست، افراد با عقاید و گرایش‌های گوناگون سیاسی، کسانی که متحد به منشور هستند و شرایط اساسنامه هم دارن. در اساسنامه شرایطی گفته شده برای کسانی که عضو بشن. لذا اعضای قانون که به لحاظ در اون متن 134 هم اگر نگاه بکنید که باز یکی از اسناد رسمی قانون تلقی میشه، افراد به لحاظ خودشون میتونن نظرات خودشون میتونن برن بگن، هر چند نفرم با هم دیگه میتونن برن برای خودشون اطلاعیه بدن، رفتی به قانون نداره. تنها اون چیزایی میشه گفت قانون منتشر کرده که امضای هیئت دبیران رو داره، یعنی اطلاعیه و نامه‌هایی که هیئت دبیران نوشته، زیرش نوشته هیئت دبیران قانون نویسندگان. لذا اون نامه‌ای که گفتین نامه آقای تونکابونی یا افتحاج و اینا، اون رفتی به قانون نداره. نظر یه عده‌ای که عضو قانون هم بودن اما به پای قانون نمیشه نوشت. آقای پرهام هم همچنین نوشته های خودش یا اطلاعی های خودش باز به نام قانون نمیشه نوشت. همچنان که حالا این آقای افتحاج و تونکابونی اینا که گفتین گرایشات توده‌ای بودن که بعد اینا از قانون جدا شدن، حتی انشعاب کردن، رفتن یک چیز دیگه درست کردن، شورای نویسندگان و هنرمندان که حزب توده یا بودن بیشتر و اکثریت، سازمان اکثریت. اما هیئت دبیران قانون اون چیزی که شما میگین رو داده. و اگه نظر شخصی رو من بخوام اشتباه بوده، و این البته نظر شخصی منم نیست. حالا چرا داده؟ در اون چپ مجبور شدن در واقع این کار بکنن. در اون چپ ببینید، در اون دور من مختصر بگم برای که چیز بشه. ببینید بعد انقلاب در قانون یه عده بودن که عضو حزب توده بودن و حالا این عیبی نداره، هر کسی میتونه عضو هر حزبی باشه، اما در واقع میخواستن سیاست‌های حزب توده رو بر قانون تحمیل بکنن و اینها فشار میوردن به اعضای قانون در نشریاتشون. و نشریات حزب توده اگه مال اون دوره رو بخونین به شدت توپخانه بسته بود به قانون که این قانون ضد انقلابه، از انقلاب حمایت نمیکنه، نمیدونم چه و چه و اینا، که مجبور بکنن قانون. یه فضای خیلی بدی به وجود آورده بودن. البته اون بقیه هم که عضو قانون بودن، اگر شما دوره‌های کتاب جمعه شام رو نگاه بکنین، اونجا میزگردهای زیادی هست که جواب میدادن به این چیزایی که حزب توده میگفتن و اینا. نمیخوام حالا بحث اتاق و این بحثا بگیرم. یه جایی که خیلی فشار میادن همین مسئله سفارت و اینا بود و فضا هم فضای خیلی بدی بود. من فکر کنم اعضای دبیران در اون دوره، اونجور که خودشون بعدن گفتن، به خاطر دفع بلا از قانون این کار کردن. حتی بعدم میدونی که قانون میخواست جلسات شیخوانی بذاره و بعد همین اعضای حزب توده مخالفت کردن، بعد تو دعوا شد تو مجمع عمومی و 4 نفر رو قانون اخراج کرد از اعضای حزب توده که اینم اشتباه بود و اونام رفتن یه چیزی درست کردن، اصلا تعداد زیاد شد از قانون جدا شدن. اونا حامی انقلاب بودن و حامی خط امام و سیاست‌های حزب توده. اینا که میگم خودشون رسما اعلام کردن، نه اینکه من بهشون اتهام میزنم. در متن نوشته که ما حامی انقلاب، حامی خط امام، ما فلان هستیم، در متن خودشون. اما برخوردی که قانون کرد با اون متنی که هیئت دبیران نوشته، اگه شما کتاب یاسداس بخونین که بخشی از تاریخچه جمع مشورتی هست، جمع مشورتی قانون وقتی تشکیل شد، ما حدود 1-2 سال انتقاد از گذشته قانون انتقاد کردیم و یکی از انتقاداتی هم که شد این بود که قانون، میگم افراد قانون حق دارن برای هر موضع سیاسی بگیرن، اما هیئت دبیران قانون فقط میتونه در قالب
منشور کانون موضع گیری بکنه، نه بیش از منشور کانون، چون کانون یک گروه سیاسی نیست. کانون یه منشور داره که مبارزه با سانسور هست، مبارزه با تک صدای رسانه ها هست. منشورش دیدیم دیگه، چیز طولانی هم نیست. و بنابراین اکثریت اعضای کانون به این نتیجه رسید که برخی موضع‌گیری های سیاسی کانون در دوره انقلاب، از جمله همین تلگرامی که شما میگین، در حمایت از، حالا حمایت که نیست ولی به هر حال یه نوعی همراهی است با اشغال و اینا، این خلاف منشور کانون نویسندگان بوده. گرچه ما میدونیم که اونا تحت چه فشاری این کار کردن. یعنی از این انتقاد شده. تو کتابایی که راجع به خاطرات کانون نوشتن، محمد علی سپاهانلو، خود من، محمد علی، دیگران، به این موضوع و این انتقادها اشاره شده. بله، کانون هم خب ببین، کانون نویسندگان که یک نهاد دیگه، یک نهاد هم ممکن گاهی اشتباه بکنه، گاهی تحت تاثیر فضا، جو، نمیدونم فشارهای گوناگون برای کارا بکنه که بعدا اشتباه باشه. این چیز عجیبی نیست. اون تلگرام که امضای هیئت دبیران داره مخالف من شد، یعنی نباید هیئت دبیران این کارو میکرد در اون وقت. اصلا معذرت میخوام که حرفتون رو قطع میکنم. آیا دکتر ساعدی و خود احمد شاملو هم جز اون هیئت دبیران بودن در اون سال؟ من الان یادم نیست، باید نگاه بکنم. الان از حافظه نقل کنم ممکنه خطا باشه. ببینید شما اگه بخواید موضع ساعدی و شاملو رو ببینین، یه نگاه بکنین به کتاب جمعه. اولین شماره کتاب جمعه که قبل از پیروزی انقلاب منتشر شده، یه سرمقاله داره شاملو اونجا میگه بهمنی در راه است، فرهنگ نابود خواهد کرد، که شدیداً مثلا با موج انقلابی چیز میکنه، انتقاد میکنه. هنوز انقلاب پیروز هم نشده. اونجا هست دیگه، اساسا سرمقاله خصوصا. بعد کتاب نگاه کنید، در تمام شماره ها میزگرده هایی هست که ساعدی توش هست، پرهام توش هست، آدم خیلی مشهور و خود شاملو اینا، و اون موازشون کاملا انتقادی هست، میتونیم برین نگاه بکنید. در این حال اگر با آفتاب و هنرش هم، من یه بار در یه اتاق درباره شاملو صحبت کردم، یکی از زیباترین شعرهای شاملو اسمش از صبح، که حالا یکی از مشهورترین شعرهای شاملو که خیلی در نقد از فضای به اصطلاح استبدادی از اون دهانت را میگویند که مبادا گفته باشی دوستت دارم، ولی قبل از اون یه شعری داره شاملو به نام صبح. من تشریحش کردم یه جایی، حالا نمیدونم کجا بود، که اصلا جز نخستین تصویرهایی که از فضای انقلاب داده شده و اونجا تصویر میکنه که این ولرم، نمیدونم همچون برگدانه های کاسی، خلاصه تصویر چرکینی میده از چیزی به نام صبح که در تمام شعرهای قبلی شاملو صبح سمبل رهایی بود. و از خطیبان حرفه‌ای در راهند، شهیدان در گور، اونو بریم بخونین. منم یه تفسیر ازش کردم. و در این حال یک داستان هم هست که همون موقع نوشته و منتشر شده بود، گلشیری به نام فتحنامه مغان، که یک شاهکار بزرگی از در ادبیات ما. و اونجا نشون میده گلشیری که چطور این ما داستان از روایت ما. بعد از اون گفتگویی که با هم دیگه کردیم، ما کلا فتحنامه مغان رو خوندیم و پخش کردیم. آره، اونجا اگه نکنی راوی ماست. معمولا در داستان ها همیشه راوی یا منه یا اوه دیگه، اول شخص و سوم شخصه. راوی جمع نیست، جمع روایت نمیکنه، ولی اونجا راوی ما هست. و اونجا به اصطلاح نشون میده که چطوری این فرهنگ واخورده دینی، حالا چه میدونم عقب مونده، هر چی بخواد صفتی، مسلط میشه و از درون در میاد و میخوره همه چیز رو، در اون آتش زدن عرق فروشی ها. و بعد خودتون داستان خوندین دیگه. بنابراین اینم میتونید مواضع اون افراد رو ببینید. حالا به صورت اعلامیه و متن اینا و مصاحبه، که مصاحبه شامل خیلی زیاده. سوال بعدی شما راجع به همین بود دیگه، نه؟ چون این یاد داشته که من کردم دیگه. بله پدرام، اجازه دارم بگم؟ چیزی دیگه نبود. اگه حالا میگم سوال این بحثا به موضوع اتاق ربط نداره، فقط خب اون بحث موضوع قانون نه دیگه، و اون واقعا موضع. اتفاقا من فکر میکنم مرتبطه، چون اینجا یه اختلاف نظری که بین من و شما وجود داره سرکار اینه که من که کاملا پذیرفتم و کاملا مشخصه به قول شما اسناد وجود داره که کاملا ضد جریان مثلا شخص بزرگی مثل احمد شاملو نوشته، ولی فقط درباره مسئله سفارته که من برام محل شک وجود داره که مخالف مثلا یه همچین موضوعی بدم، نه با ببینید، من توجه عرض به کردم اینکه یک تلگرام بسیار کوتاه. ببین اون چیزی که اعضا دادن که به حساب قانون نمیشه گذاشت.
به خصوص مال توده یا هست و کابلی و ابتهاجی اینا عضو توده بودن و انشاف کردن از قانون نویسندگان. اونا میگفتن باید از خط امام حمایت کرد، قانون میگفت ما نمیکنیم. اونا انشاف کردن و تو بیانیه انشافش هم نوشتن که این قانون مقر ضد انقلاب شده، از خط امام حمایت نمیکنه و این دلیل ما جدا میشیم. دو روز قبلش هم یه هفته قبلش هم کیانوری اصلا در اون چیزش مصاحبهش گفت که بعد باید جدا شن اینا. اون چیزی که به نام هیئت دبیران منتشر شده، شما میتونید به پای کانون بنویسید. یک تلگرام کوتاه هست که شما اشاره کردین که من عرض کردم واقعا در استدلال اونا این بود که در این فضای ما شده بود کانون داشت از بین میرفت و فلان فلان، ما به اجبار اینو دادیم و لعلش هم خیلی حمایتی نیست اگه بخونید. اما بعدن خود کانون، بچهای کانون از این انتقاد کردن، پذیرفتن که اشتباه بوده و ثبتم شده در اسناد کانون. اشتباهی شده، اشتباه کرده بودن در اون دوره. فقط همین یکی هست. آقای سرکوی، من اینو پرسیده بودم بله. که آیا مسئله مبارزه با امپریالیسم آها آره همین گفتم که یه سوال دیگه مونده بود. شما در اتاق نبودید شاید، ما یه توضیح دادیم اینجا که شما پرسید آیا مبارزه با امپریالیسم مهمترین موضوع روز بود. از نظر من توضیح دادم اینو مفصل، اگه اتاق گوش کنید. از نظر سازمان های چپه که خیلی عضو داشتن، خیلی میگم یعنی نسبت به بقیه، حزب توده، سازمان فدایان نخست درش تضاد بود البته در این موردی که میگم، ولی بعد از تسخیر سفارت این تضاد حل شد، اما بعدش منجر به انشعاب شد. اقلیت اکثریت. از نظر حزب توده بخشی از سازمان فدایی و بعد همه سازمان اکثریت فدایی خط 3 نمیدونم پیکار و حضور 10-15 تا گروه بودن. از نظر اغلبشون بله مبارزه با امپریالیسم اولویت روز بود. یه عده از چپ ها بودن که به این معتقد نبودن که اینا بخششون در جبهه دموکراتیک رفته بودن، جبهه دموکراسی ملی. اینا رو توضیح دادن در اتاق که اینا میگفتن نه، مبارزه برای دموکراسی اولویت ماست، نه مبارزه با امپریالیسم. بحث اولویت هست. بعدی که خود کانون چگونه بود آقای سرکوی؟ نه، کانون نمیتونه به این موضوع بگیری از من که کانون در اجازه نامه نداشته به هست، من. در نامه هست آقای سرکوی که عرض کردم اون نامه مورد انتقاد قرار گرفت، اونو بذارین کنار. شما دارین میگین واقعیت خود کانون به چی معتقد بود. کانون نظرات متفاوت توش بود. اعضای حزب توده هم حرف حزب توده رو میزدن، کسانی مثل شاملو و بقیه که میشناسین، نه اونا میگفتن ما برای دموکراسی. مصاحبه شاملو هست اصلا با تهران مصاحبه، من خودم کردم اون مصاحبه رو، همون موقع چاپ شده دیگه، که همونجا میگه آقا این حرفا چیه، اصلا قضیه دموکراسی است، نمیدونم اینا رو گفته اونجا. چرا شده این مصاحبه؟ یا هزارخانی که اون موقعی که آدمای بسیار مهم کانون بود، یا ساعدی یا دیگران، پرهام، اعضای کانون نظرات مختلف داشتن. خود کانون رسما هیچ موضع‌گیری نکرده، فقط همین یک تلگرام در حمایت از به اصطلاح دانشجویان هست که اینم میگم بعداً مورد انتقاد قرار گرفت. ممنونم. سپاس متشکرم آقای آقای سرکوی. کافی بود توضیحات. سپاسگزارم از شما. مرسی پدرام جان که این وقت رو به من دادی. خواهش حالا میکنم. شما اگر زیاس داسه بخونید، من اونجا یه بحث در مفصلی 19 در سالگی انتقاد از خوندم این آقای کردن. سرکوی. حتی میتونی آره، گوشش بدی. من از اینو همین موضوع به شدت انتقاد کردم. تو هم گفتم من گفتم که ما نشستیم در چند زمینه بازنگری کردیم. یکی از اینها ما که میگم یعنی جمع مشورتی، یعنی اعضای کانون، یکی از همینها این مواضع سیاسی بوده که برخلاف منشور گرفته شده. اونجا خیلی توضیح دادم اینو، جزئیات الان حافظم یادم نیست، کتاب سال‌ها پیش نوشتم ولی هست. و اتفاقا بعضیان به من حمله کردن به همین دلیل. بعد من یه جوابایی به اونا دادم.